امروز 11 آبان خیابون جردن هستیم. این فیلم رو بیشتر برای افرادی میگیرم که خارج از ایران زندگی میکنن و دلشون تنگ شده برای ایران. پاساژ الهیه معروف که حالا روز به روز مغازه‌هاش تغییر میکنه دیگه. حالا دوستانی که قبلا بالاخره بودن اینجا، خیابون جردن امروز جمعه است، یه ذره خلوته. اینم نونوایی و مغازه‌های معروف جردن، شیرینی دلوین. اینجا شده قهوه لمیز 1-2 ساله. زاگرس هم که سالهاست اینجاست. برج مشکی معروف، کاخ پاسال معروف که اینجا حرف و حدیث زیاد داره، که از بزرگترین ملک‌های جردن و تهران دیگه. این خونه هم که سالهاست همینجوری مونده، نه میسازنش نه تخریبش میکنن نه درستش میکنن. برج پارس و برج زیبای جردن، نماد جردن و یکی از نمادهای تهران دیگه. کوچه مهیار که شده مهراد، بانک ملت هم اومده سر کوچه مهیار. سوپر جردن معروف، کوچه شاهرخ. کاش جردن همیشه واقعا این شکلی بود. کوچه ناهید غربی، ناهید شرقی، یه طراحی زیبا از شهرداری. کوچه نیلوفر، اینجا هم نیشکر داره میشه. بلوار گلشهر، پاساژ گلشهر معروف که بیشتر تلافروشیه بود. کوچه تور، کوچه سایه گذشته و سلطانی الان. همه کوچه ها تقریبا اسمشون تغییر کرده دیگه. کوچه تندیس که الان بیمارستان تندیس تو کوچه هستش، فواره دوم. کوچه انصاری که در گذشته صداقت بوده. وانیلا که جدیدن اینجا باز شده. گوهردین. برج سوای معروف. کوچه سعیدی همیشه شلوغ، حتی در گذشته به سمت ولیعصر یه طرفه بود. مغازه های سمت چپ. اینجا 2-3 تا رستوران هاتکاپ و جی کافه باز شده. گلفروشی هوشنگ، رستوران هورسان. اینجا هم شده هایپرمارکت خوشقدم. کوچه رحیمی یا چهرازی سابق. داونتاون. جیم وست که جدیدن دیزاینش رو عوض کرد، بالاش هم بالکافه است. چهارراه اسفندیار. امروز چه آسمون زیبایی هم داریم. اینجا هم شده مشاورین املاک. پمپ بنزین جردن. جمعی ساختمونه که جدیدن افتتاح شده. یک کافه هم اینجا باز شده به نام لی کافه. بانک خاورمیانه است. اینجا همین ملک‌ها سال‌هاست همین شکلی موندن. کوچه ناصری. این ملک هم جدیدن کارگاه‌شو دارن میزنن و دارن شروع ساخت میکنن. چهارراه ظفر. پونت جردن. پارک سبای معروف که دیگه همه کسایی که جردن بودن قبلا با این پارک خاطره دارن. کوچه یزدان پناه یا پیروز غربی سابق. بلوار ستاری که یکی از بلوارهای خوب جردنه. بلوار مینا. باور نکردنیه برای بعضیا که جردن انقدر خلوته. ساختمان‌های خیلی خوبی توی جردن ساختن و روز به روز هم داره ساختمان‌های زیبا بهش اضافه میشه و جردن خیلی جدیدن خوشگل شده با این ساختمان‌هایی که جدیدن افتتاح شده. این زمین همچنان خالیه، این زمین همچنان خالیه. یه ساختمان خیلی خوب کنار پل میرداماد ساخته شده.
خیلی تغییری نکرده این سمت، ولی خب حالا میریم تا چهارراه جمع کودک ببینید. قبلا شرکت کویر این ساختمون بود شورومش، الان در حال حاضر اومده اینجا شرکت کویر، برج نگین، سرخ بازار. حالا از اینجا شاید پشت درخت‌ها دیده نشه، سرخ بازار دیگه هم باش خاطره دارم. کوچه شریفی که کلانتری توشه. چهارراه جمع کودک و این برج زیبا که دیگه تموم شد و حتی یه مقدار کار داره، کامل تموم نشده و نمای بیرونش کامل تموم شد. ارادتمند.